زیادی خواهی بشر همواره کار دستش داده و خیلی از جنگ‌های بزرگ تاریخ هم درست به همین دلیل شروع شدن. هر کدوم از این جنگ‌ها ویرانی‌ها و تلفات خاص خودشون رو داشت و هنوز هم چه بسا عده‌ای باشند که با مشکلاتی مانند قطع عضو، مشکلات تنفسی و غیره که یادگار جنگ‌های گذشته هستند زندگی می‌کنند. با من همراه باشید تا شما را با 10 تا از بزرگترین جنگ‌های تاریخ بشریت آشنا کنم. سلام به مخاطبای عزیز چنل تاپیکس لند. تو این ویدیو قصد دارم درباره 10 مورد از بزرگترین نزاع‌ها یا جنگ‌های تاریخ بشریت برای شما صحبت کنم. جنگ‌هایی که تا سالیان سال تو کتاب‌های تاریخ مدارس یادآوری خواهند شد تا بلکه آدمیزاد با عاقبت زیاده‌خواهی نابجا روبرو بشه. خب بریم سراغ شماره 1. جنگ 30 ساله اروپا. قدرت‌های اروپایی بین سال‌های 1618 و 1648 درگیر جنگ بزرگی بودند و در ابتدا کار این جنگ بین دولت‌های پروتستان و کاتولیک شروع شد. رفته رفته دامنه این جنگ گسترش پیدا کرد و با بکارگیری دولت‌های مختلف از ارتش‌های مجهز افراد بیشماری کشته شدند و به همین دلیل این جنگ به یکی از خونین‌ترین جنگ‌های تاریخ بشریت تبدیل شد. البته که این جنگ تنها خاستگاه مذهبی نداشت و رقابت‌های سلسله‌ای و سرزمینی هم در اون دخیل بود. تخمین زده میشه که 8 میلیون نفر در جریان این جنگ کشته شدند. شماره 2. جنگ داخلی چین. این جنگ در اواسط قرن 20 بین ارتش کمونیست و جمهوری چین در جریان بود. این جنگ به دلیل وجود همزمان جنگ جهانی دوم در 2 مرحله پیش رفت و یک مرحله اون بین 1927 تا 1936 و یک مرحله دیگه اون بین سال 1946 تا 1950 رخ داد. این جنگ پس از فروپاشی امپراتور چینگ شروع شد و دولت و نیروهای کمونیستی به دنبال این فروپاشی تلاش کردن قدرت رو برای خودشون کنن. موردی که سبب بزرگتر شدن این جنگ شد کمک‌های خارجی بود که به طرفین این جنگ میشد. علی‌رغم اینکه شروع جنگ جهانی دوم و حمله ژاپن به چین این نزاع رو متوقف کرد، اما باز هم این جنگ در مرحله دوم از سر گرفته شد. با وجود پیروزی کمونیست‌ها به رهبری مائو تسه تونگ، مردم چین تلفات و خسارات زیادی رو تا پایان این جنگ متحمل شدند. شماره 3. جنگ داخلی روسیه. این جنگ بین سالهای 1917 تا 1926 رخ داد و ارتش‌های سرخ و سفید و یا همون ارتش کمونیست و ناسیونالیست تو اون دخالت داشتن. این جنگ به دنبال فروپاشی امپراتوری روسیه و انحلال قدرت نیکولاس تزار دوم رخ داد. شاید نشه به طور دقیق آمار مرگ و میر این جنگ رو برآورد کرد، اما تخمین زده میشه که 9 میلیون نفر طی این جنگ جونشون رو از دست دادن. شماره 4. شورش دونگان. این نام برای یکی از شورش‌های غرب کشور چین استفاده میشه که بین سالهای 1862 تا 1877 رخ داد. به دلیل جمعیت بالای این کشور و وضع آشفته اون در آن مقطع زمانی نمیشه آمار درستی از تلفات این جنگ رو شرح داد. شماره 5. جنگ جهانی اول. از این نزاع به عنوان جنگ بزرگ هم یاد میشه و در حدود 4 سال رخ دادن این جنگ تقریباً 70 میلیون پرسنل نظامی درگیر شدن و خرابی هایی رو توی اروپا به وجود آوردن که نمونهش قبلا در این قاره دیده نشد. حدود 9 میلیون نیروی نظامی و 9 تا 10 میلیون فرد غیر نظامی طی این جنگ جونشون رو از دست دادن. در این جنگ طیفی از مواد شیمیایی بر سر غیر نظامی ها ریخت و البته که هواپیماهای جنگی هم ظهور کردند.
شماره 6 شورش تایپینگ. این نزاع یه جنگ داخلیه که بین دولت چین و پادشاهی تایپینگ بین سالهای 1850 تا 1864 در این کشور رخ داده. فردی به نام هونگ یو کوان به عنوان رهبر تایپینگ تصمیم داشت دین مردم چین رو به مسیحیت تبدیل کنه و به همین دلیل این شورش به وجود اومد. امکان تخمین تلفات این جنگ فراهم نیست، اما گفته میشه بین 20 تا 30 میلیون نفر توی این شورش جون خودشون رو از دست دادن. شماره 7 جنگ بین سلسله های مینگ و چینگ. فتح چینگ توسط سلسله مینگ رو به عنوان نوعی انتقال قدرت تلقی میکنن. این جنگ بین سالهای 1618 تا 1683 برقرار بود و تقریباً 70 سال طول کشید. درست مانند هر جنگ دیگری به دلیل شرایط سخت و تحولات عظیم نمیتونیم تلفات این جنگ رو دقیق برآورد کنیم. با این حال تخمین زده میشه حدود 25 میلیون نفر جونشون رو از دست داد. شماره 8 دومین جنگ چین و ژاپن. این درگیری بین جمهوری چین و امپراتوری ژاپن رخ داد و از 7 جولای 1937 تا 2 دسامبر 1945 در جریان بود. ژاپنی‌ها به خیل عظیمی از چینی‌ها تجاوز کردند و اموال بسیاری از اونها رو بالا کشیدند و البته اونها رو به کام مرگ فرستادند. امپراتوری ژاپن تلاش میکرد که به قلب آسیا نفوذ کنه و برای همین میخواست با حمله به چین این هدف رو محقق کنه. تقریبا بین 20 تا 25 میلیون غیر نظامی توی این جنگ کشته شدن و 4 تا 5 میلیون پرسنل نظامی هم جونشون رو از دست دادن. شماره 9 شورش آنلوشان. این نزاع در سال 755 بعد از میلاد رخ داد و 8 سال طول کشید و علت وقوع اون سرپیچی ژنرال آنلوشان از سلسله تانگ بود، به طوری که وی خودش رو امپراتور شمال معرفی کرده بود. سلسله تانگ هم برای اینکه نذاره این شورش باعث از دست رفتن سلطنت بشه حدود 4000 نفر رو به عنوان مزدور استخدام کرد و نتیجه این جنگ فوت 36 میلیون نفر بود. شماره 10 جنگ جهانی دوم. این درگیری بین سالهای 1939 تا 1945 رخ داد و 2 ائتلاف نظامی متفقین و متحدین در اون دخالت داشتند. حدود 100 میلیون پرسنل نظامی از 30 کشور مختلف توی این جنگ کشته شدند و هزاران شهر به دلیل کینه هیتلر از یهودیان از بین رفت. جنگ‌های بزرگ دیگه‌ای هم تو طول تاریخ رخ دادن و جنگ ایران و عراق و البته جنگ روسیه و اوکراین هم نمونه‌ای از اینها. اگر شما جنگ‌های دیگه‌ای به ذهنتون میرسه حتما توی کامنت برام بنویسید. اگر این ویدیو رو دوست داشتید حتما لایکش کنید و کانال رو سابسکرایب کنید. و در آخر بهتون پیشنهاد میکنم که ویدیوی روی صفحه رو به هیچ عنوان دست ندید. به امید دیدار.